درود، وقتتون بخیر و خوش برگشتید به چنل خودتون. من حنا هستم، تاروت ریدر شما، و در این ویدیو با هم داشته باشیم فال او و شما. البته انتخابی نیست و با این کارت ها انجام میشه برای شما و کیس احساسی که معمولا کراش نیست، یعنی یک فردی است که حداقل یک برخوردی باهاش داشتید تا با هم ببینیم که این آدم در گذشتهش چی شده، دیدگاهش چیه، احساسش چیه، اعترافش چیه و از این قبیل مسائل و اینکه شما چطور میتونید این آدم رو به سمت خودتون جلب و جذب کنید. از کارت های تاروت هست و در نهایت هم از برگه های اوراکل ماه برای شما عزیزانم پیشنهادات رو نسبت به این ارتباطات با هم ببینیم. پس قبل از هر اتفاقی سابسکرایب چنل، لایک ویدیو و البته زدن زنگوله رو داشته باشید تا اولین کسی باشید که از ویدیوها بهره مند میشید. بریم به سراغ دست کارتی که زدن دست کارتی که مربوط به فرد عاطفی شما هست. در مورد این فرد نیت کنید، تمرکز کنید و بهش، به اسمش فکر کنید تا با هم ببینیم که برگه ها در مورد این فرد چه چیزی رو نشون خواهند داد. خب کمی بیشتر به این فرد متمرکز بشید و این از کارت هایی که مربوط به این کیس عاطفی شما هست که با همدیگه برش زدیم. حالا بریم به سراغ دست کارتی که مال خود شما هست، مربوط به مسیر پیش روتون، فکر و انتظارات و عقوبتی که در این کانکشن با این فرد خواهید داشت. نیت کنید به مسیر پیش روی خودتون، انرژی های خودتون با این فرد تا برگه ها بر بخورن. خب این هم از کارت های شما مهربانانم از این دست کارت. بریم با هم فال رو شروع کنیم و اول هم با هم بیایید این رو ببینیم در ستونی که مربوط به کیس احساسی شما هست. این رو با هم ببینیم که این آدم در گذشتهش اصلا چه اتفاقایی افتاده، چی شده که اینطوریه، و بعدش با هم ببینیم که دیدگاهش چطوریه، احساسش در مورد شما چطوریه و اصلا تفکراتش نسبت به شما چطوریه. چیزی که قبلا براش اتفاق افتاده این بوده: یک مدتی موفقیت‌های خیلی زیادی داشته، شاید به آدم‌های اطمینان کرده و این آدم‌ها شاید بخشی از این موفقیت‌ها رو ازش دور کردن، چون مدام فکر کردن به یک گزینه دیگری از گذشته که چیزی رو ازش گرفته، چیزی رو از زندگیش برداشته، یک انرژی، یک وسیله، یک پولی، هر چی که بوده، جوونی، وقتی، انرژی گذاشتنی، و همش به این مسئله فکر میکنه. و منظور از این برگه ها این هست که این فرد عاطفی شما آدمیه که درسته که خیلی آدم فیثفولی هست و خیلی آدمی هست که قدر و ارزش رو میدونه، ولی بسیار بسیار محتاطه که چه کسی رو در دایره نزدیکان و یا دوستانش قرار میده به خاطر اتفاقاتی که قبلا براش رخ داده، و از اینکه دیگرانی رو راه بده به عنوان دوست تازه و همون اشتباه قبلی رو بکنه، اصلا نمیتونه خودش رو ببخشه، نمیتونه با خودش کنار بیاد. اما در مورد شما برگه های خیلی خوبی رو میبینیم. اولا اینکه فکر میکنم شما آدم خیلی کیپبل و توانایی هستید. یعنی اگر شما از خودتون میپرسید که نکنه این فکر کنه مثلا در مورد من بد فکر کنه، یا فکر کنه من هیچ کاری بلد نیستم یا هیچ کاری نمیتونم بکنم، نه، اتفاقا شما رو آدم خیلی توانایی میدونه، آدم با استعدادی میدونه، شما رو آدمی میدونه که حقیقتا روح قدیمی، روح بزرگ یا روح پر انرژی دارین. و حتی شما فردی هستید که زمانی که این آدم ناراحت، دل گرفته است از همه اتفاقات، دل سرد، احساس میکنه که ضربه و آسیبی دیده، شما اون آدمی هستید که باعث میشید این آدم از این فکرهای منفی بیاد بیرون. به خاطر همین هست که این برگه ها نشون داده تفکرات در مورد شما خیلی خیلی تفکرات خوبی هستن. حتی در مورد شما یکی از برگه های فانتزی برای با هم بودن رو میبینیم. یعنی اگر بخواد یک روزی به ازدواج و تعهل و با هم بودن جدی فکر کنه، شما اون گزینه برتری هستید که همیشه در نظر و نگاهش میتونه وجود داشته باشه. به لحاظ احساسی علاقمندی مثبت هست. یک سری انتظارات از شما داره که هنوز اونها رو ندیده برآورده بشه، ولی منتظره، چون کارت پنتاکلز هست و یعنی داره صبر میکنه، یعنی داره وقت میگذاره، یعنی منتظره که ببینه آیا شما خودتون این کار رو انجام میدید، آیا انتظاراتش برآورده میشه، آیا به اون نقطه میرسه که منتظرش بوده، بهش فکر کرده و براش برنامه‌ریزی کرده یا نه.
و کلا حسی که به شما داره جز احساساتی هست که شاید الان بگیم اونقدر عاشقانه نیست، چون احساس ترس میکنه و همش حس میکنه ممکنه ازش سوء استفاده بشه، یا همش فکر میکنه که خب من عشق بذارم، وقت بگذارم، زمان بگذارم، اینم مثل اون آدم دیگه منو بذاره بره و استفاده کنه از موقعیتم و از انرژی، من نمیتونم تحمل کنم، میترسه از این موضوع. ولی بدونید جزء احساساتی هست که میتونه خیلی خیلی نزدیک به عشق یا تبدیل به خود عشق بشه. فقط انگار احتیاج به تایمی هست و یک سری انتظاراتی هست که من به شما در این کارتا میتونم بگم که چه چیزی رو از شما انتظار داره. اولا یک حرفی رو در مورد آرتی، هنری، مهارتی، استعدادی، یک ایده‌ای که دارید رو پیاده سازی کنید. اگر پیاده سازی کنید، این آدم یکی از اون انتظاراتش همینه که بدون شما میرید به دنبال خواسته هاتون. دوما در مورد انتظاری که از شما داره این هست که سعی کنید اینقدر به دیگران یا منتظر کار دیگران نباشید، کارها رو خودتون، قدمها رو خودتون بردارید. حالا در ستونی که مربوط به شما هست باز میگم چه چیزایی جذبش میکنه، ولی این چیزها همش توی ذهنش هست و باعث میشه حسش، دوست داشتنش قوی تر هم بشه. اما با هم ببینیم در ستون شما که چه فکرهایی که شما در مورد این فرد دارید درسته، چه چیزایی غلطه، چه انتظاراتی که از این فرد دارید درسته و چه انتظاراتی غلط هستن. بیشتر افکاری که در مورد این آدم دارید به لحاظ مثبتی درستن. مثلا اگر میدونید که واقعا برای شما ارزش قائله، شما واقعا نور زندگیش هستید، یعنی شما فردی هستید که انرژی های خیلی خوبی رو براش ایجاد میکنید. اگر شما توی ذهنیتتون و انتظارتون اینه که این آدم بالاخره برای شما کاری که قولش رو داده، حرفی که گفته انجام میده، این مثلا درسته، یعنی آدمی خوشقول رو در برگه میبینیم. این فکری که شما در خصوص این آدم دارید هم مثبت هست. یه انتظاری دارید، یا در مورد یک خرجی هست یا در مورد یک مالی هست. شاید الان یه خورده زود باشه در مورد این مسئله فکر کنید یا در موردش بخواید با این آدم صحبت کنید، ولی چون از کارت های صبر رو مدام میبینیم، یعنی بیشتر این برگه ها الان که وجود دارن کارت هایی هستن برای زمان دورتر. منظور چی هست؟ انتظاراتی که شما دارید، افکاری که شما دارید، انرژی ها و پالسی که حس میکنید درستن، ولی زمان نادرستی هست و احتیاج به گذر یک سری وعده هست. حالا بیشتر وعده ها رو وعده هایی نشون داده که میتونن تلاقی خاک و آتش باشن. پایان مرداد تا پایان شهریور هست، پایان آذر تا پایان دی‌ماه هست. باید این تایملاین صبر داشته باشید، یا اینکه سنگ صبوری باشید تا بتونید به اون انتظاراتی که خودتون از این آدم و از این ارتباط دارید برسید. چون دو تا برگه بازگشت در کنار هم هست. اگر برای آدمی دارید فال رو میگیرید که یک مقدار این اواخر یا خیلی بیزی بوده، چون مدام مسیرهای کاری و شغل رو میبینیم، مسیرهایی رو میبینیم از فعالیت، یا مدام درگیر یک سری شرایط خانوادگی بوده چون شراکت با یکی از افراد خانواده هم وجود داره، بدونید که این آدم زمان میخواد تا اون مسائل رو حل کنه تا بتونه در کنار شما بیشتر باشه. یک فکر دیگری دارید، اونم درسته. این که شما فکر میکنید که این آدم همش درگیر گذشته هست درسته، ولی اینجای فکرتون منفیه. شما فکر میکنید دوست داره به آدمای گذشته برگرده، اینطور نیست. به اینها فکر میکنه تا اینکه پشت دستش رو داغ کنه که دیگه به این افراد اطمینان نکنه، دیگه حتی اگه با طنازی، با نوعی از یک قول و حرف و حدیث اومدن جلو، دیگه به حرف این آدم ها گوش نده. این فکر شما که مثلا تصور میکنید نمیخواد من رو ول کنه برگرده به اون آدم قبلی، اصلا هم از اون آدم قبلی یا راضی نیست یا خوشش نمیاد یا حس خوبی بهش نداره، چون این کارت ها نشون دادن. در مورد یک چیزی فکر میکنید، این که این آدم سرمایه بزرگی داره یا خانواده سرمایه داری داره، این مسئله درسته. میبینیم که انگار پول در زندگی این فرد یا در همین زمانی که باید براش صبر کنید یک مسئله حل شده هست و اصلا چیز سختی نیست، یا کلا مسائل پولی در زندگیشون خیلی رله هست، خیلی راحت هست، راحت به دست میاد، حالا ارث و میراثی که میخواد برسه و یا رسیده، توانا بودن رو میبینیم. اگر چنین طرز فکری دارید این مسئله هم درسته و بیشتر پالس ها و وایپ هایی که احساس میکنید درست هستن، ولی چون اولین برگه شما برگه آتش بوده، یه خورده عجول هستید در مورد این آدم. شاید یکی از انتظارات این آدم همین هست که یه خورده صبر بیشتری داشته باشید. با عجله به نتیجه رسیدن ها در زمان نزدیک امکان نداره. مثل یک آتشی که خیلی زود هم خاکستر میشه و نتیجه برای شما در اصل نخواهد داشت. بریم به سراغ ستون خود فرد عاطفی شما با هم ببینیم چه اعتراف بازگو نشده از سمت این فرد هست، یعنی چیزی که دوست داره به شما بگه ولی هنوز نگفته یا حتی ممکنه که بعداً بگه، یا چه ویش یا چه آرزویی داره.
اول از همه اعتراف بازگو نشده این هست که اول ارتباطات، شروع ارتباطات با شما، این آدم اصلا در مورد شما یک سری فکرهای منفی میکرده و اصلا نمیخواسته روابطی رو با شما جدی کنه. حتی شاید این رو شما حس کرده باشید، ولی وقتی بهش گفتید تا به الان، مثلا بهش گفتید که تو اول میخواستی از من سوء استفاده کنی یا از این ارتباط میخواستی استفاده کنی که اومدی جلو، و این آدم گفته نه اصلا این چه حرفیه، ولی توی ذهنش یک ابری به وجود اومده که خب بالاخره باید یه روز اینو بگی، چون سوالاتی که جواب نمیگیرن انقدر تکرار میشن تا به جواب برسن. پس بدونید که این آدم این موضوع رو بهتون نگفته، حتی شاید بابت یک کلکل با شما ارتباط گرفته. یعنی یکی از نزدیکان، یکی از دوستان مثلا گفته که تو نمیتونی بری این آدمو به دست بیاری، یا مثلا این آدم خیلی سخت به دست میاد. سر این کلکل یا سر یک مسئله رقابتی، حتی شاید به خودش گفتش که اون کاری که بقیه در حق من انجام دادن و میرم در حق یکی دیگه انجام میدم و خودم کارما رو ایجاد میکنم. بعد که با شما مقابل شده و مواجه شده و خیلی هم ناراحت شده، چون این برگه از کارت‌های خودخوری هست، خیلی خودخوری بزرگی داشته و ناراحتی بزرگی داشته. برای همین هست که الان شاید احساس کنید این آدم یه خورده عذاب وجدان داره، یا به زودی عذاب وجدانی خواهد داشت، چون گفتن یکی از حقایق رو در وعده 12 میبینیم. 12 هفته است حالا، یا نزدیک به اسفند پیش رو هست. پس باید بدونید جوابها در راه هستن، چیزهایی که اعتراف نشده در راه هست، فقط باید براش صبر داشته باشید. آرزویی که این فرد داره اولا یک مسئله و دغدغه قانونی حل بشه که مدتی هست درگیر اونه، یا یک کاری تموم بشه، یک کانکشنی، پارتنرشیپی، شراکتی، یک سندی بالاخره بیاد از یک جدا شدنی از آدمای منفی، و بعد از اون یک آرزو داره روابطش به جدایی کشیده نشه. آرزویی که داره حقیقتا اینه که بالاخره من در یک کانکشنی باشم که هی ترس اینو نداشته باشم، یعنی مطمئن باشم از اینکه این رابطه تموم شدنی نیست. برای همین هست که این برگه نشون داده شخصیت عاطفی مد نظر شما بیشتر آرزویی که داره اولا تنها نمونه، دوما ضربه نخوره، و در نهایت به دنبال اینه که روابط رو نهایی کنه، روابط رو پایدار کنه و بتونه یک رابطه همیشگی داشته باشه که حتی اگر همه چیز رو از دست داد، حتی اگر همه کس رو از دست داد، باز همون رابطه مثل کوهی پشت سرش باقی بمونه. اما بریم به سراغ بخش هیجان انگیز، این که با هم ببینیم که شما چطور میتونید فرد عاطفی خودتون رو جلب و جذب کنید. اول از همه اگر شما اشتباهی انجام میدید، همون ابتدا عذرخواهی کنید. این که شما اعلام ندامت کنید بسیار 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 برای فرد مقابل مهمه. یعنی اشتباه رو بپذیرید. شاید این رو در شما وجود نداشته باشه، یعنی این که بخواید عذرخواهی کنید یه خورده براتون سخته همون اول. حالا مثلا ممکنه بعد از چندین هفته و چند ماه به خودتون بگید که خب من اونجا اشتباه کرده بودم. این فایده ای نداره. اینکه در زمان نزدیکی از حال و اکنون بپذیرید اشتباهات رو، یا موقعی که یک حرفی زدید ناراحت کننده بود، تلخ بود، تند بود، تیز بود، برید و عذرخواهی کنید. هرس دادید این آدم رو، بدونید که عصبانیتش ممکنه تاثیر بدی در آینده داشته باشه. مسئله خیلی مهمی هست. اگر اشتباهی میکنید یا میفهمید حرفتون بد بوده، همون روز، همون فردا، همون تایملاین برید و عذرخواهی بکنید تا این اثر منفی باقی نمونه. دوم، شروع کنید به کارهای جدید با این آدم. یعنی مثلا تجربیات جدیدی باهاش داشته باشید، سفرهای تازه‌ای باهاش داشته باشید، لایف استایلتون رو برنامه‌ریزی کنید روی این آدم. و این آدم وقتی ببینه که چقدر جالب، من میخوام یک ارتباطی پایدار باشه و این الان داره روی ارتباطات با من طرح میچینه، نقشه میچینه، نه برای حال مثلا نه اینکه همین هفته بعدی ما با هم فلان کار بکنیم، نه، مثلا بگید که آره در آینده 6 ماه بعدی من فکر کنم فلان جا رو میتونیم با هم بریم چون این اتفاق و این اتفاق میفته. و در نهایت اینکه در خصوص شخصیت عاطفی، چون یکی از کارتایی رو میبینیم که مغرور بودن جواب نمیده، پس شما نباید فاز مغرور بودن رو نشون بدید. این همون چیزیه که از شما انتظار داره، افتادگی بیشتر یا صبر بیشتر داشتن هست. و از طرف دیگه یکی از برگه هایی هست که اگر شما مدام شک میکنید یا مدام بابت شکتون طعنه و کنایه میزنید، این راه غلطیه. این کار رو انجام ندید، یا حداقل اگر میخواید این کار رو انجام بدید بدونید تاثیر خیلی منفی روش داره.
مورد دیگه این هست که در مورد چیزی که میخواید بگید، کاری که میخواید بکنید و چیزی که براش بازگو کنید، حتما اطلاعاتتون رو کامل کنید. اطلاع داشتن، کامل بودن و نوعی از یک مستقل بودن خیلی روی این آدم تاثیر میگذاره. زمانی که بفهمه خودش رو به خاطر خودش، نه به خاطر اتفاقات دیگه، نه به خاطر جریانات دیگه، نه به خاطر نیاز دوره‌ای، چون وقتی که نیاز داشته باشید به این فرد، خب یک تایمی نیازتون رو برآورده میکنه و شما قدرت میگیرید و میرید. این آدم به دنبال پایداری هست، پس این مسئله رو مد نظر داشته باشید. بریم با هم ببینیم که اگر شما این کارها رو بکنید، آیا میتونید باعث جلب و جذب ایشون بشید؟ یعنی میتونید خیلی روش تاثیرگذار باشید. همه کارت های شما دارن میگن که بله، یعنی شما میتونید روی این فرد عاطفیتون بسیار بسیار تاثیر بگذارید، حتی کاری رو با هم شروع کنید، مثل یک پارتنرشیپ، یک شراکت بسیار خوبی رو میتونید با این فرد شروع کنید. دوم، میتونید نشون بدید که شما فرد قوی هستید و این آدم یکی از برگه هایی که شما رو نامبر 1 انتخاب میکنه نشون داده. و در نهایت انگار میتونید باعث بشید با سعی و تلاش که ظرف 6 دوره آتی این آدم حرف اصلی رو یا شاید همون اعتراف های اصلی رو برای شما بازگو کنه. یک چرخه تغییر خیلی بزرگ ممکنه اتفاق بیفته. یعنی کارهایی که انجام میدید باعث میشه این آدم بفهمه که خب قدر و ارزش رو این فرد میدونه، پس منم متقابلا همون کار رو میکنم. با هم ادغام میشه کارتون، شرایط مالیتون و شرایط پولیتون و باعث میشه این فرد بگه که خب ما الان دیگه پارتنرشیپ توی همه چی داریم، پارتنرینگ کرایم هم دیگه هستیم و توی همه چیز هستیم. و چون یک هدیه گرانقدری رو، یک پولی رو، یک مالی رو یا خیلی چیز با ارزشی رو به شما میگه یا براتون تهیه میکنه، احتمالی اینکه شما این رو متوجه بشید در وعده دهم. حالا این وعده 6 که اعتراف میکنه 6 ماه تا 6 فصل آتی هست. اون وعده 10 که شما میفهمید خب داره تاثیر میگذاره، داره اثرگذار میشه، تا برج 10 پیش رو هست. این کارت ها در کنار هم معناش این هست اگر هم انرژی برای این آدم بگذارید خیلی مهمه. مدیتیت کنید برای اینکه این آدم رو به خودتون نزدیک کنید یا انرژی و پالس به سمتش بفرستید. جزء آدم هایی که خیلی سریع انرژی ها رو میگیره و این موضوع باعث میشه که بتونید این آدم رو در اختیار خودتون، برای خودتون یا در روابط خودتون حفظش کنید. انرژی های شما باعث میشه این آدم همیشه درگیر این ارتباط به لحاظ عاطفی و یا احساسی بشه. خب بریم با هم به سراغ بخش پایانی فعال و با هم ببینیم که خود شما از این ارتباط راضی میشید. یعنی باید یک سری کارها رو انجام بدید. آیا این مسیر رو میتونید عملی کنید یا این رابطه شما رو به اون چرخه خوب و مثبت از رضایتمندی میرسونه؟ و در پایان اینکه آیا نفر دیگری وجود خواهد داشت که خوب باشه یا نه. اول از همه نفر دیگر بله 3 ماه یا پایان فصل سوم پاییز هست، ولی آدمیه که میتونه خیلی برنامه‌ریزی خوبی نداشته باشه و خودش هم اصلا به دنبال مهاجرت باشه. اون آدم دیگه‌ای که میاد انگار برای یک تایملاین کوتاه و کوچکی شما و این ارتباط رو میخواد، نه برای همیشه بودن. در مورد فرد عاطفیتون تا پایان همین تابستان امسال شاید شما خیلی نگران باشید، شاید دودل باشید، حتی شاید وقتی که با دیگرانی صحبت میکنین دیگران به شما میگن که نه بابا این ارتباطونی نمیشه که میخوای، اینا تصوراتته. در حالی که در نهایت تغییرات بسیار بزرگ از خوششانسی برای این ارتباط دیده شده. یعنی هر قدمی که شما برمی‌دارید اصلا خودتون حس خواهید کرد. جزء روابطیه که شاید یک بار شکست خورده، از بین رفته یا حتی در اون دل سردی چه شما چه این فرد پیدا کردید، ولی همین شکست باعث میشه که یک شناخت عمیقی رو از همدیگه داشته باشید. شناختی رو داشته باشید که شاید بقیه در روابطشون اصلا هیچ وقت به دست نیارن. راحتی رو داشته باشید که شاید بقیه هر چقدر سعی کنن نتونن. این به عنوان پوینت و پوان مثبته، به عنوان سود این ارتباط است، منفعت این ارتباط است که حالا هم توی کارتا وجود داشته. اما ببینیم که اوراکل برای شما چه چیزی نشون میده، اصلا چه چیزی به شما پیشنهاد میده. اول از همه به این فرد و به این رابطه، به این رویایی که با این فرد دارید اعتماد کنید. از کارتایی که ایمان و اعتقاد شما به این رابطه میتونه باعث بشه که خیلی چیزا تغییر کنه که شاید حتی الان فکرش رو هم نمی‌کنید. در نهایت هم باید بدونید اعتماد به نفسی که شما دارید یا با اعتماد به نفس و قدرت و آگاهی که با این آدم برخورد میکنید میتونه باعث بشه که موفق بشید در این ارتباط. کلا جز روابطیه که نباید در خصوص اون سست باشید. حتی در عذرخواهی هایی هم که گفته شد نباید سست باشید. و در نهایت برگه بلومون که معمولا نشون دهنده یک چیز غیر ممکن هست که میتونه بالاخره ممکن بشه هم برای شما است. برگه های خیلی خوبی از اوراکل هست و برای شما عزیزان برای فال احساسی او و شما بوده. گاهی فرصت‌های دوباره دادن میتونه آرزوهای ما رو به درستی و در زمان خوب خودش برآورده کنه.